بسم الله الرحمن الرحیم. اشقری. کوچه های افسانه ساز کابل که لیل و نهار زیادی را پشت سر گذرانده، با راهروهای تنگ، با خانه های بلند و دیوارهای کمتر انداخته اش در سال 1271 خورشیدی در خانه تاجر پیشه‌ای به نام شیر محمد معروف به داد شیر کودکی به دنیا آمد که نامش را غلام نبی گذاشتند و بعدها به صوفی اشقری مشهور شد. غلام نبی هنوز نخستین سالهای کودکی را سپری نکرد که پدرش را از دست داد و بعد از مدت کمی برادرش دار فانی را بدار کرد و بعد از مدت اندک چنگالش از دامن مادر هم رها شد و به یاری دوستان نزدیک در جاده زندگی قدم می‌نهاد. باری غلام نبی که با عیاران پرداختن و با آزادمنشی آمیخته بود، عاشق و دلباخته تصوف می‌گردد و همه نقد زندگیش را بر سر این نسیه می‌نهد و بر همه داشته‌هایش پشت پا می‌زند. مدتی را در سرگردانی می‌گذراند و شب‌ها را در نور کمرنگ و بیرمق چراغ‌های تیلی به صبح می‌آورد و برای آموختن خط، نوشتن و خواندن 5 سال تمام جهد می‌کند و در سال 1293 خورشیدی غلام نبی نخستین شعرش را تخلص اشقری سرود و این شعر که سخت روان و موزون بود، اراده او را در این راه خطیر و استوارتر ساخت و بسیاری از اشعارش در جراید و روزنامه‌های آن زمان به چاپ رسید و 70 سال تمام شاعری پرداخت. در سال 1335 شغل صحافی را برگزید و با کتاب سر و کار پیدا نمود و بعداً وزن‌های شاعرانه برپا می‌نمودند که هر روز دوستداران تازه‌ای بر جمع علاقه‌مندان خویش می‌افزود و بالاخره در 9 سرطان 1358 خورشیدی صوفی غلام نبی اشقری به عمر 87 سالگی دار فانی را وداع کرد و در شهدای صالحین به خاک سپرده شد. شعر اشقری را می‌توان به 2 بخش تقسیم کرد: یک بخشی که ادبیات آن با قوت میباشد، دوم بخشی که فرهنگ مردم به زبان مردم در آن با تناسب و اعتدال جا گرفته است. بخش ادبی شعر اشقری در حد پختگی و دارای حسن ذاتی میباشد که شاهد مثالهایی از این گونه اشعار در دیوان صوفی فراوان است. یکی از شعرهایش را برای شما به خوانش می‌گیرم. خیال یار. عمر خیال بستم یار آشناییت را، آخر به خاک بردم داغ جداییت را. بر خاک راه کردم دل پایمال نازت، ای بی وفا ندانی قدر فداییت را. بردی دل از بر من پامال ناز کردی، ای دل ربا بنازم این دل رباییت را. کاکل بوده ایمان چشم تو جان دل را، دیگر چه آرم آخر من رونماییت را. خوش آن شبی که جانا در خواب ناز باشی، بر چشم خود بمالم پای حناییت را. داغ شب حنایت ناسور گشته در دل، زان رو که من ندیدم ایام شادیت را. شمشاد قامتان را بسیار سیر کردم، در صرف هم ندیدم جانا رساییت را. ای شاه خوب رویان حاکم شدی مبارک، شکر خدا که دیدم فرمان رواییت را. ای رشک ماه کنعان بودی اسیر زندان، شکر خدا که دیدم روز رهاییت را. بی خانمان نمودی بیچاره اشقری را، دیدم ای جفا خیلی کماییت را. تشکر.